یه غذای جذاب و خوشمزه که آمریکایی و اسمش میتلوفه. قاشقش رو با کسی شریک. این غذای محبوب آمریکایی جون میده واسه میز مهمونیاتون، چون هم خیلی جذاب و شیکه، هم خیلی خوشمزه است و راحت درست میشه. توی تاوه با کمی روغن یه دونه پیازی که نگینی خورد کردین بریزین، کمی تفت بدین، در ادامه یه دونه فلفل دلمه‌ای که اونم خورد کردین بریزین، سبک که شد بهش زردچوبه و 3 حب سیر اضافه کنید. بافتشون کمی نرم شد زیر شعله رو خاموش کنید. توی ظرف 450 گرم گوشت چرخ کرده مخلوط رو به اضافه 2 عدد تخم مرغ، نمک و فلفل سیاه و پاپریکا و آویشن و پودر پیاز، پودر سیر، جعفری یه قاشق سس کچاپ و یه قاشق سس باربیکیو و کمی سس ورچستر که اگه نداشتین جایگزینش رو تو کپشن نوشتم. حالا توی ظرف دیگه نصف پیمانه شیر بریزین و 3/4 پیمانه آرد سوخاری کمی هم بزنین، اونا هم به بقیه مواد اضافه کنین. مواد رو کمی ورز بدین و بعد پیاز و فلفل دلمه‌ای رو بهش اضافه کنین و مجدد حسابی مشت و مالش بدین. تو ظرف سینیتون کاغذ روغنی پهن کنین و گوشت رو به همین شکلی که تو فیلم می‌بینین حالت استوانی فرم بدین و کاملا روش صاف کنین. روی سطح گوشت سس باربیکیو و سس کچاپ بریزین و پخشش کنین. به مدت 1 ساعت با فویل تو دمای 180 درجه بذارینش توی فر. از توی فر بیرون آوردین حتما اجازه بدین کمی سرد شه و بعد برش بزنین و سرو کنین. سیف کن گمش نکنی، واسه دوستاتم بفرست.